سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حال احوالتون خوب باشه. به چنل خودتون خوش اومدید. توی این ویدیو اومدیم به پارک معروف آب و آتش تهران و قراره اول از جشنواره گلابگیری دیدن کنیم، بعدش هم سری به بازارچه زیبای این پارک بزنیم و مثل همیشه قیمت یه سری از اجناس رو بهتون بگم. امیدوارم لذت ببرید و تا آخر ویدیو همراه من باشید. امروز 29 اردیبهشت و ساعت حدود 7 بعد از ظهره. هر سال از اواسط اردیبهشت تا اواسط خرداد ماه توی چند نقطه از تهران جشنواره گلابگیری برگزار میشه و افراد زیادی رو به خودش جذب میکنه. مراسم‌های مختلفی هم در کنارش انجام میشه، مثل رقص عروسک‌ها که توی این ویدیو بهتون نشون میدم. روزای قبل هم جشنواره خوبی توی خیابون سی تیر برگزار شد که من ویدیوش رو توی چنل گذاشتم. از لینک بالای صفحه میتونید تماشا کنید. دوستای عزیزم، امیدوارم تا اینجا از ویدیو لذت برده باشید. برای بهتر شدن کیفیت ویدیوها خوشحال میشم اگه نظرتون رو تو قسمت کامنت ها بنویسید و با من در ارتباط باشید. اینجا گذر گردشگری پارک آب و آتشه. اگه به تهران سفر کردید این بازارچه گزینه خوبی برای خرید سوغاته. غرفه‌های زیادی هستن که انواع صنایع دستی و پوشاک رو عرضه میکنن.
در کنارش هم خوراکی‌های خوشمزه و شیرینی‌های سنتی رو میتونید اینجا پیدا کنید. ظروف مسی یکی از صنایع دستی زیبای ایرانه که خواص درمانی هم داره. بریم قیمت چند تا از اینا رو با هم ببینیم. قیمت این کتری مسی 800,000 تومنه، قوری 650,000 تومن و سماور هم 1,350,000 تومن که به ترتیب میشه حدود 16 دلار، 13 دلار و 27 دلار. این جام‌های زیبا هم از 1,000,000 تومن شروع میشه تا 1,800,000 تومن که میشه حدود 20 دلار تا 36 دلار. بفرمایید تشریف بیارین خانم محترم. بفرمایید که
برای چین هست.